درود، شعله گلخوجه هستم با خبرهای تازه 18 ایول و شما را از استودیوی رادیو زودی از پراگ همراهی میکنم. امروز در برنامه نزدیکان یک مهاجر توجیک در مسکو ادعا دارند که او را کارمندان خدمات مخصوص را بوده و به تاجیکستان فرستادند. من درحال با تاکسی به دامادیدوو رفتم و با عریضه به پلیس مراجعه کردم. آنها گفتند او در اینجاست، تشویش نکشید. شرط رستم امامعلی با کارخانه‌داران اگر کارخانه‌ها را به کار ناندازد چاره می‌اندیشیم. تاکنون صدها کارخانه‌های خرد و بزرگ خصوصی در کشور فعال نیستند. اقدام باید اقدام خوبه، میدان از دلیل میگن اگر کار کردن نتونین بتین برای کسانی که فعالیت و کار کنن و تولیدات و برای مقامات تاجیکستان اعتراف میکنند که در کشور ضبطخانه نمیرسد ولی جریمه برای کشتن چروا بیرون از مکان‌های مخصوص پابرجاست. ما شروع میکنیم از آنکه کمیته حقوق بشری سازمان ملل متحد از تاجیکستان طلب کرده است که زید سعیدов را در مدت 180 روز آزاد کنند. گذشته از این کمیته تقاضا نموده است که برای این صاحبکاری شناخته جبران پولی پرداخت شود. بعد آموزش 3 ساله پرونده زید سعیدов کمیته به نتیجه رسیده است که در قضیه او چندین مقررات پیمان بین‌المللی حقوق سیاسی و شهروندی نقض شدند. زید سعیدов سال 2013 بعد تلاش تأسیس حزب تاجیکستان نو داشت و در دایره چند پرونده به 29 سال زندان محکوم شد. او و جانبدارانش این حکم را سیاسی می‌دانند. یک خانواده در روسیه که مهاجر هستند ادعا میکنند که او را خدمات مخصوص تاجیکستان ربوده و در بازداشتگاه نگاه می‌دارند. به قبل آنها از این پیشتر کارمندان این خدمات از عبدالشکور حکیموف 29 ساله طلب کرده بودند که به وطن برگردد. گزارش همکاران ما از نسته شیوری را مومن احمدی تقدیم میکند. عبدالشکور حکیموف اختیاری مرکز کمک به مهاجران در مسکو غیب زده تماسش با نزدیکان قطع گردید. چند روز بعد از این او از بازداشتگاه شهری خوجند پیدا شد. پیوندان این جوان تخمین میکنند که او را کارمندان خدمات مخصوص تاجیکستان از پایتخت روسیه ربودند. شوهر من صبح به کار رفت و ساعت 6 بیگاه من از رقم کهنه او SMS گرفتم که او را ربودند. معلوم بود که SMS سراسیمه‌وار نوشته شده است زیرا پر از خطا. Видно, что человек по пыхах, торопях писал с ошибками там. به قول همسر عبدالشکور از چند کلمه پادر هوای SMS درک کرد که آدمربایان او را به فرودگاه بردند. خواهر عبدالشکور به کمکش به فرودگاه شتافت. اما عبدالشکور حکیموف الکی در فرودگاه مرز را عبور کرده بود. من درحال با تاکسی به دامادیدوو رفتم و با عریضه به پلیس مراجعه کردم. آنها گفتند او در اینجاست، تشویش نکشید. در اول آنها مرا به مسخره کشیدند و پرسیدند که کی او را ربود. مگر من ربودم؟ عبدالشکور حکیموف از این پیشتر همراه همسر و 3 فرزندش در مصر و ترکیه میزیست و تجارت هم داشت. اما بعد به مسکو برگشت. به نقل پیوندان با او دایم کارمندان حفظ حقوق زنگ می‌زدند و طلب می‌کردند که به وطن برگردد. سبب را برای شهر نمی‌دادند و او را برای در آن کشورها بودنش طعنه می‌کردند. عبدالشکور از امنیتش خوف داشت و به همین خاطر از برگشتن به تاجیکستان می‌ترسید. در همین حال در روسیه او از کسی پنهان نشده بود و حتی برای کمک به مهاجران مهنتی در مرکز اختیاری بود. اما نمایندگان مقامات انتظامی در تاجیکستان دائم به منزل آنها می آمدند و از پدر و مادرش طلب می کردند که پسرشان را برگردانند. حقوق شناسان می گویند ربودن انسان از سوی هر نهادی که نباشد غیر قانونی است. ربودن شهروندان آسیای مرکزی به ویژه ازبکستان و تاجیکستان خیلی زیاد است. شخصا من سالهای آخر 20 چنین حالت را میدونم. برای چی آنها کوشش میکنند که زود این عمل خود را انجام بدهند؟ چونکه دادگاه اروپایی از این افراد حمایت میکند، زیرا به این آدمانی که روسیه آماده است به کشورشان بفرستد شکنجه تهدید میکند. عبدالشکور تامین 5 کودک، 3 فرزند خود و 2 طفل خواهر تنهایش را بر دوش داشت. حالا بار زندگی به شانه این زنها می افتد. ولی نزدیکان عبدالشکور را بیشتر از همه سرنوشت بعدی او به تشویش آورده است. حالا آنها نمیدانند به پرسش های کودکان که پدر و تقوی آنها کجاست چی پاسخ بدهند.
дар бораи сарнавишти Абдушукур Ҳакимов то ба ҳол аз намояндагони расмии Тоҷикистон ҳеҷ маълумоте дастрас нашудааст, вале бино ба гуфтаи Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон бо ташвиқи онҳо дар 6 моҳи ахир беш аз 100 узви гурӯҳҳои мухолифини кишвар мисли Ҳизби Мамнӯи Наҳзати Исломӣ ва гурӯҳи 24 ба ватан баргаштанд. Ба гуфтаи мақомоти интизомӣ ҳамаи онҳо баъди бозпурсӣ раҳо шуданд. шумо барномаи хабарии радиои Озодиро тамошо доред. Рустами Эмомалӣ, шаҳрдори Душанбе, дар назди моликони корхонаҳои хусусӣ бекор хобида шарт гузоштааст. Агар корхонаҳо фаъол нашаванд, онҳоро мусодира мекунанд. Аммо таҳлилгарон мегӯянд, агар давлат мехоҳад корхонаҳоро ба кор андохта мардумро ба ҷои кор таъмин созад, бояд барои тиҷорат шароит фароҳам намояд. Абдулло Ашуров мавзӯъро идома медиҳад. ҷамъияти масъулияташ маҳдуди шарбатҳо собиқ корхонаи консервабарории шаҳри Душанбе ин шабу рӯз талош дорад то фаъолият кунад. ман ҳозир ба қариби бо наздика бадои 20 ман маҳсулоти бодринг мегирем аз шаҳрҳои Регар, ман шаҳри Нав, Ҳисор, ҳамин ноҳияҳо мегирем. бо сар мекунем ман ба қариби 2-3 вагон аз Ӯзбекистони банкҳо гирифтем. برخی از کارخانه‌های معروف شهر دوشنبه بعدی از همپاشی شوروی و خصوصی شدن نتوانستند اقتدار قبلیشان را به دست آورند و برخی هم اگرچه فعالیت دارند کارشان کم رنگ است. کارخانه یخدان براری پامیر یکی از آنهاست. این کارخانه از سال 1964 به فعالیت پرداخته سال تا 176,000 عدد یخدان استحصال میکرد. سالهای 2005 به این سو یک بار از کار ماند و فعالیتش به قبل یخ بست. حالا نزدیک به 20 هکتار زمین و انشاءات این کارخانه یک زمان با یخدانهایش معروف بیکار خوابیده است. کارخانه تاجیک اطلس، کارخانه کنسرو براری شهر دوشنبه، کارخانه اکسکواتور براری، کارخانه نساجی تاجیک از جمله کارخانه های عظیم صنعتی دوشنبه هستند که تا خصوصی شدن صدها کارگر داشتند. اما پس از خصوصی شدن حالا بیکار خوابیدند و بناهایشان همچون انبار به اجاره داده می شود. شهردار دوشنبه در نزد مالکان کارخانه های بزرگی که امروز بیکار خوابیدند شرط گذاشت که کارخانه ها را به کار اندازند وگرنه نسبتشان چاره می اندیشند. این اقدام باید اقدام خوبه. میدان از دلیل میگن اگر کار کردن نتونین بتین برای کسانی که فعالیت و کار کنن و تولیدات و براه مونن. این تحلیلگر پیشنهاد دارد تا حکومت برای بپا خستن کارخانه‌های زمان بزرگ کشور به آنها امتیازها پیش بینی کرده و دستگیری کند. قرصک از دو طرف میگن باید دستگیری از دو طرف شود. صاحب کار داخلی باید دستگیری کردن در کار. برای آن که صاحب کار داخلی اولش که کارمندی شهروندان جمهوری تاجیکستان به کار استفاده میبرد. متاسفانه حاضی از بیرون از کشور بعد محصولاتی پایین یعنی با نرخ پایینتر میاد اما کیفیتش هم صفاتش هم معلوم نیست داخلش چیه. در تاجیکستان در 3 ساله اخیر بیش از 11,000 کارخانه و شرکت‌های دولتی خصوصی شدند که از آنها 1328 کارخانه‌های بزرگ بودند. در حال حاضر در مقیاس کشور 1957 کارخانه صنعتی فعال است. барномаро идома медиҳем. Дар шаҳри Термизи Ӯзбекистон амалиёти ҷарроҳие ки дар узви таносули зане анҷом шуд ба интернет роҳ ёфта қаҳру ғазаби ҳазорҳо корбари шабакаҳои иҷтимоиро ба бор овард. Дар ин навор ҷарроҳон зани беморро ки дар ҳолати беҳушӣ буд ба масхара мекашанд. ҳамкорони мо аз бахши ӯзбекии радиои Озодӣ наворро рӯзи 17 июл дастрас намуданд ва дар бораи ҷузъиёти он ман қабл аз шурӯъи барнома бо ҳамкорам Сироҷдини Ислом суҳбат кардам. нахуст аз ӯ пурсидам ки навор чиро нишон медиҳад. دیروز باز من به خود نآمدم این نوار مرا به وحشت افتاند چون در این نوار در یکی از شفاخانه‌های سرخندریا انیخترش در شفاخانه شهر ترمز جراحان یک زن را که بعدا ما فهمیدیم از ناحیه مزرابات می باشد جراحی می کنند و از رحم او از شرمگاه او که در آنجا گویا سبزی درمانده است کشیده میگیرند و این را به نوار میگیرند. Новые противозачаточные, господа, новые противозачаточные дел средства Сурхандаринской области. Морковка. این زن به زبان روسی بعدا با ازبکی با همکاران صحبت میکنند و آشکارا مسخره میکنند و
بعدا ما انیق کردیم که این را گویا این سبزی را به رحم زنش خود شوهر او مانده است. سوال دیگری من از روژین این بود که تا کجا با واقعی بودن این نوار باوری دارند شد نفر این رو برای بدنام کردن پزشکان پهن کرده است. بعد از دریافت کردن دسترس کردن این ویدیو ما دنبال این قضیه گشتیم و فهمیدیم که تقریبا این ماه ینور پیدا شده است و این زن را جراحی کردن و پس از آن خود از همون پزشکان که به نوار گرفتن به شبکه‌های اجتماعی گذاشتن. بعداً من از سیروجدین پرسیدم که مراجعت آنها به ماموران درباره این قضیه چی نتیجه داد. ماموران داستانی کل به ما وعده دادن که این قضیه را دنبال میکنند و به اطلاعی که ما داریم الان وزارت تندرستی ازبکستان به فهمیدن این واقع قضیه به ولایت سرخندریا به شهر ترمز روانه شده است. ضمناً این یگانه نوار جنجال برانگیز نیست که در این اواخر در ازبکستان رسانه‌ای می شود. اما که چند روز پیش یک ویدیوی برهنه کردن زنی از سوی مفتش در قطع‌قرغان شروع ولوله برانگیخته بود. تفتیش این حادثه چی نتیجه داد؟ سوال نوبتی من از سیروجدین اسلام بود. پس از مطلب ما در باره قضیه قطع‌قرغان آن پلیسی که زن را برهنه کرده بود به دادگاه کشیده شد، الان در حبس است. غیر از این خود وزیر داخله به قطع‌قرغان رفت و رهبر پلیسی ناحیه را و غیر از این 7 نفر دیگر را که در همان روز در همان جا کار میکرد و دیده بود از کار سبکدوش کرد، خیلی جدی گرفتن. ولی از طرف دیگر این قضیه و قضیه که امروز دیروز ما پخش کردیم نشان میدهد که در جامعه ازبک خشونت علیه زن و قانون‌هایی که هم در ازبکستان و هم در ارصد بین المللی وجود دارد نقض میشوند، پایمال میشوند. همین حال خبر رسید که دوستانی کل ازبکستان وابسته به نوار از شفاخانه ترمیز نسبت چند افراد مسئول پرونده جنایتی باز کرده است. ما برمیگردیم به تاجیکستان. با نزدیک شدن عید قربان ظاهرا ذبح چوروا در شهرهای تاجیکستان به مشکل تبدیل خواهد یافت، چون خودی مقامات هم اعتراف میکنند که ذبحخانه‌های موجود بوده احتیاجات ساکنان را برآورده نمیسازد. برای همین از رهبران شهر و ولایت‌ها طلب شده است که ذبحخانه‌های قبلی را برقرار نمایند. شادمانی یتیم این مسئله را پیگیری کرد. مقامات میگویند ذبح چوروا در غیر جایهای مخصوص قطعاً منع است و برای این عمل تا 200 سومانی جریمه تعیین شده است. در چنین جایهای مخصوص که در تاجیکستان انگوش شمارند، چوروا باید در حضور بیطار ذبح شود. در اساس کدکس حقوق‌بیان‌کنی مأموری تحت رقم 278 است، کدکس حقوق‌بیان‌کنی مأموری شخصانی که در جای نام مقرر نشده و ذبح چوروا مشغول میشن البته چورجویی مأموری نسبتشون دیده میشه. ممکن نیست، قطعاً منع است. فرق ندارد. در خانه قبلی هم به اشتراک متخصص سوها ذبح چوروا قطعا منع است در تمام جمهوری. بعد از ذبح چوروا گوشت آن در سردخانه نگهداری شده. قبل از ذبح بیطار بیمار بودن گاو یا گوسفند را دقیق میکند. هر یک ذبحخانه بیطار دارد که گوشت حیوانی ذبح شده را میسنجد. در تاجیکستان همگی 25 نقطه رسمی ذبح چوروا وجود دارد. در شهر دوشنبه که اهالیش به مرز 1 میلیون نفر میرسد، همگی 3 نقطه دائمی ذبح چوروا فعالیت میکند. مقامات هم اعتراف میکنند که با سبب نبود جایهای کافی ذبح نمیتوانند فعالیت قصابها را ندارند. برای امروز برنامه خبری را خلاصه میکنیم. اگر میخواهید بیننده عزیز خبر و گزارش‌های از این بیشتر را پیدا نمایید، پس دعوت میکنیم به وبسایت ما www.azadi.org بروید. صفحه های ما چون همیشه در شبکه‌های اجتماعی برای شماست: توییتر، ادناکلاسنیک، اینستاگرام و فیسبوک. آزادی ویدیو کانال مخصوصی ما در یوتیوب نیز برای شما ویدیوها را پیشنهاد میکند. سپاس که در این 15 دقیقه با ما بودید. تا برنامه فردا، خدا نگهداری هر یکی شما باشد.